بهار فصلی گواراست، فصلی است که با آمدنش به وجد می آیم. قلبم را شادی و خرسندی و نشاط و شادمانی فرا می گیرد. آخر چگونه این فصل فرشته حاصل را دوست ندارم؟ چگونه با آمدنش کودکوار شاد نگردم؟ محض در آن همین فصل فرشته حاصل، فرشته حیاتم، معنای زندگیم، تمامی بود و نبودم، قوت دل و نیروی جانم، مادری عزیز و زیبایم به دنیا آمده. اما بهار امساله را چشمی دیدن ندارم. مادری مهربانم دیگر با ما نیستند. از دست ما نیامد رفع زیان داچه، ملهم به درد پا و دست و میان داچه. در پیش درد داچه ماندیم زار و حیران، ما را زبان گرفته اندر بیان داچه. از تو خواهش دارم بهار، امسال به دیار ما نیا. دیگر تو را دوست ندارم، دیگر آمدنت را چون سالهای قبل بی صبرانه منتظر نیستم، تا با آمدن تو زاد روزی مادری عزیزم را خیط نمایم. مادر جان، به خدا یادتان کردم. یاد دارید به زنکی همسایه با دستان خود یک کرته زیبایی را دوخته داده بودید و من هرگاهی که او را با آن کرته می دیدم خیال می کردم که شمایید. بوی شما را حس می کردم. دیروز زنکی همسایه به خانه آمده بود. همان کرته را در تن داشت. هنگامی که از دروازه وارد می شد، من با دیدن او به اختیار از جای برخاستم، به سویش دویدم، خود را به آغوش او پرتافته او را سخت به آغوش گرفتم. بوی کشیدم، ولی افسوس مادر جان، من دیگر بوی شما را احساس نمی کنم. آن کرته دیگر بوی شما را به مشام من نمی آورد. کجایید مادر جان؟ آه، چقدر سخنهایم ناگفته ماند. پزمان آن روی نورانیتان شدم. هیچ از خاطرم نمی رود. همیشه قهر می کردم، جهل می کردم، غضب می کردم، ولی شما باز بر رویم با تبسم نگاه می کردید. آخر آن مراتبه در را بر رویتان سخت کوفته بودم. من میدانم که شما مرا همان لحظه بخشیده اید.
لیکن من خود را هرگز نمی بخشم. کاش ای کاش دست و پایم می شکست، زبانم لال می شد، تا من هیچگاه قلب نازک شما را آزار نمی دادم. هرگاهی که به یادم می آید تنم را لرزه فرا می گیرد، درون به درون می سوزم. لیکن صد افسوس اکنون خیلی دیر شد. قدر نعمت بعد نعمت بوده است. دوستانی عزیز، راستی شکر خدا من مادر دارم، اما مطلب از سخنهای مذکور این است: بیایید کوشش کنیم تا هر ثانیه‌ای که مادر در بر ما است احترامش را به جا آوریم، به قدرش برسیم، چون این دنیا به کس پاینده نیست و بعد از رفتن او در دل ما ذره ارمان نماند. صد دایه مهربان مادر نشود، هیچ مهر به مهر او برابر نشود. نه خاله و نه عمه و نه ینگه ما یک ذره خاکی پای مادر نشود.